خب راه دیگه تشخیص محدوده های حمایتی و مقاومتی سقف و کف روز گذشته است. هر کدوم از این خطها یک روزه. بهتون نشون میدم چطور باید این خطها رو بیارین. الان میریم توی چارت بهتون نشون میدم. اینها همه یک روزه. میبینین؟ حالا قیمت از اینجا اومده این سقف رو دیده و از همین سقف ریخته و از این کف برگشته. اینجا بسته شده بازار و روز بعدی باز شده. روز بعدی محدوده حمایتی که باعث شده رشد کنه نزدیک به حدوداً همین محدوده هاست. ببینیم بچه‌ها یه نکته بهتون بگم. من تو همه مثال‌ها تقریباً مثال‌های سخت رو بهتون نشون میدم و نمیخوام یه بازار خوشگل و تر و تمیز بهتون نشون میدم دقیقاً از همین محدوده برگشته فلان شده بیسار شده. نه، بازار همیشه انقدر تمیز و خوشگل نیست. قرار نیست چون که این مثلا کف رو دیده دقیقاً از همینجا برگرده بیاد بالا. نه، شما رو فریب میده. این قسمت برای فریب شماست. شما رو فریب میده، استاپتو میزنه، از همینجا برمیگرده. شما باید کار کنی، حواس جمع باشه، با تجربه‌ای که به دست بیاری، با الگوهای کندلی و کلاسیک پترنی که بهت یاد میدم، مطمئن باش میدونی که این آقا بریک نیست، فیک بریکه و میای تو این پایین بای میگیری و میدونی این محدوده حفظ خواهد شد. خب یه سقف داشتیم، یه کف داشتیم. روز بعدی بازار از کجا برگشته؟ از همین محدوده و یه کف جدید ساخته. شما این کف رو مثل من خط میکشی و برای خودت سیوش میکنی که داشته باشی. میره بالا، میره بالا. قیمت تا کجا میره بالا؟ تا سقف روز گذشته. حالا اینجا دقیقا همون تمیزیه که میگم اینجا بوده ولی همیشه اینطوری نیست. از کجا برگشته؟ از سقف روز گذشته برگشته. شما دوباره اینجا رو مارک میکنی، برگشته پایین. اینجا روز بعدی. روز بعدی باز شده تا کجا اومده پایین؟ یک کف جدید برای تو ساخته، از اینجا برگشته. پس این هم مارک میکنی. سقف روزهای گذشته اینجا و اینجا بوده، یک مقاومتی کرده ولی دیگه خواسته ردش کنه، رد کرده، یه سقف جدید زده. روز بعدی به این سقف برخورد میکنه و از همینجا میریزه. تا کجا میریزه؟ تا این محدوده. این سقف اینجام که سقف بود و بریکش کرد تا اینجا برگشت. روز بعدی بازار باز میشه، یک مقدار از این رد میشه. تا کجا میریزه؟ تا این کفه میریزه، برمیگرده، یه مقدار مقاومت میکنه، برمیگرده، دوباره یه سقف جدید درست میکنه. اینجام که یه کفی که از قبل داشتیمش، بریکش میکنه. تا کجا میاد پایین؟ تا این محدوده. میبینیم؟ اگه این خطا رو به هم وصل کنید دقیقاً توی محدوده میشه. تا اینجا میریزه. حالا اینجام یه کف جدید میسازه. روز بعد که بازار باز میشه میخواد رشد کنه، میره بالا. تا کجا رشد میکنه؟ تا حدوداً این محدوده. تا این محدوده. میبینید چند بار این خط حفظ شده. دوباره برمیگرده پایین. تا کجا؟ تا همین محدوده. میره بالا. تا کجا؟ تا این محدوده. میاد پایین. تا کجا؟ تا دوباره این محدوده. و از اینجا دیگه این محدوده رو بریک میکنه و ردش میکنه پایین. یه پول بک میزنه به همین محدوده. دوباره میبینی؟ پول بک زده بهش و ریخته. شما توی تایم فریم 1 ساعته باید این کار رو انجام بدی. الان با هم میریم انجامش میدیم و برای خودت سقف و کف یک روز رو بکشی و روز بعدیش به این سقف و کف ببینی چه واکنش هایی نشون میده. شما این دوتا رو بکش، روز بعد بیا به وقتی که به این سقف رسید یه سل بزن، وقتی به این کف رسید یه بای بزن. البته نه به این سادگی. الان جلسه های آینده هم باید با اینا ترکیب کنی و خیلی کم ریسک تر وارد بشی، ولی شما این کار رو انجام بده. برو وارد یک چارت شو، با این جدا کننده ها که الان میریم بهتون یاد میدم چجوری بیاریش، اینا رو جدا کن. یک روز رو در نظر بگیر، سقف و کفش رو مارک کن و ببین روز بعدی چه اتفاقاتی افتاده. مطمئنم میبینی که واکنش های خیلی خوبی داده. یه نکته دیگه که الان باید بهتون بگم، یادم اومد بهتون بگم بعد بریم صفحه بعدی، اینه که ببین من نوشتم سقف و کف روز گذشته.
میتونی این کار رو هفتگی انجام بدی. میتونه اینا هر کدوم یه هفته باشه. ببخشید، میتونه هر کدوم اینا یه هفته باشه. یعنی بستگی به تایم فریمی داره که تو کار میکنی. میتونی سقف و کف هفته گذشته باشه، این هم مهمه. به صورت یه هفته کار کنی، یعنی اینا رو مارک کنی جوری که این یه هفته باشه. سقف و کفش رو تشخیص بدی، ببینی هفته بعدی به این سقف و کف چه واکنش هایی نشون میده. خب بریم صفحه بعدی. میانگین متحرک. یکی از راه‌های خیلی خیلی جذاب استفاده از میانگین متحرکه که به شما نشون میده قیمت و چارت توی حالت صعودیه یا توی حالت نزولیه و یا توی حالت رنجه و نقاط حمایتی مقاومتی رو بهت خیلی خوب نشون میده. ببینین قیمت از اینجا اومده رد کرده، این میانگین رو رد کرده، رسیده بهش، از همینجا برگشته. این محدوده داره هی مقاومت میکنه و نمیذاره قیمت ازش رد بشه. اینجا الان یک مقاومت داریم، میانگین متحرکمون یک مقاومت شده و نمیذاره قیمت ازش رد بشه و هر بار بهش برخورد میکنه پسش میزنه. حالا این محدوده چون یک محدوده خیلی مهمی بوده، از اینجا قیمت برگشته بره بالا، میانگین متحرک رو بریک کرده. خب بریک کرده دیگه مقاومت نیست و حمایته. حالا هر وقت بهش میخوره ساپورت میشه و میره بالا. اینا همه ساپورت شده اومده بالا. حالا اومده بالا و برگشته بریکش کرده. ببینید یه بریک کرده به سمت نزول، ولی اینجا هم دوباره بریک کرده برای صعود. این به ما حالت رنج رو نشون میده، یعنی نه حمایت نه مقاومت. اینجا بریک کرد اومد پایین. خب ما گفتیم پس حتما بریک کرده دوباره بهش برخورد کنه، دوباره قیمت میریزه دیگه، ولی نریخت، دوباره بریکش کرد، دوباره اینجا بریک کرد، دوباره اینجا بریک کرد. به این حالت میگن حالت رنج. یه نکته دیگه، تشخیص محدوده رنج با استفاده از میانگین متحرک. پی در پی قیمت داره میانگین متحرک رو بریک میکنه و نه یک محدوده حمایتی برای ساخته، نه یک محدوده مقاومتی. اینجا دیگه حمایتش کرده و به سمت بالا هدایتش کرده. خب حالا میریم روی چارت، یه شاخصی رو میاریم و با هم تمرین میکنیم، دونه دونه این موارد رو رسم میکنیم، ببینیم چطوری باید از این ابزارها استفاده کنیم. بریم روی چارت. خب اومدیم توی متاتریدر و اینکه بریم یک چارتی رو بیاریم. حالا امروزم بازار یک شنبه است، بازار بسته است. مثلا همین یورو یو اس دی رو بیاریم که باهاش خیلی کار میکنیم. میخوایم دونه دونه با هم چک کنیم و از این موارد استفاده کنیم. بریم صفحه 1 رو بیاریم. خب قیمت هایی که نمودار چندین بار به آنها رسیده و آنها را تاچ کرده، بریم پیدا کنیم. مثلا روبرومونه، ببینین چقدر زیاده. شما نگاه کن، این محدوده رو نگاه چند بار تاچ شده، این محدوده پایین رو نگاه چند بار تاچ شده، باز این محدوده رو میبینی چند بار تاچ شده و از سمت پایین. این همون قیمت هایی که من میگم باید دقت کنی، وقتی 2 بار تاچ شده سومیشو دیگه شما باید بگیری. ببین چند بار به اینها برخورد کرده، اینا همش نقاط ورود و خروجه. ببین من دیگه یکم حرف نمیزنم، فقط برای شما محدوده ها رو میکشم، شما نگاه کنید. حالا توی این H4 مثلا بریم توی 15 دقیقه که شما فکر نکنید فقط توی تایم فریم بلند وجود داره. یا من این خطا رو پاک کنم. خب بریم رو 15 دقیقه، رو 15 دقیقه رسمش کنیم، یه ذره بریم عقب‌تر. خب
نگاه کن مثلا اینجا رو ببین، اینجا رو ببین. خب فکر میکنم مثال برای این دیگه کافی باشه. ببینی 1000 بار خورده بهش. فکر میکنم مثال برای این محدوده ها کافی باشه. بریم سراغ گزینه بعدیمون. من روی این حالت بذارم، اینا رو هم پاک کنم برای اینکه شما هیچ نشی. همین محدوده رو نگاه، یه بار به اینجا خورده. همین محدوده الان توی H1 دیگه. H4 رو دیدیم 15 دقیقه هم کار کردیم. ببین روی H1 هم باشی همینه. نگاه کن همینه، هیچ فرقی نمیکنه. من خیلی دقیق نمیکشم. ببین محض اینکه به اینا خورده اینجا بریکش کرده و این محدوده حمایتی که بریک شده تبدیل شده به محدوده مقاومتی و از همینجا با گپ ریخته. خب این محدوده هایی بود که قیمت چند بار اونها رو تاچ کرده. گزینه بعدی چی بود؟ اعداد روند. خب الان ما میخوایم اعداد روند رو روی همین چارت روی تایم فریم H1 نشون بدیم. خب ما میایم عدد روند رو پیدا میکنیم، مثلا 0.35. حالا من دونه دونه اینا رو دیگه درست نمیکنم چون خیلی زمانمون رو میگیره. خب 0.35. عدد بعدیمون مثلا 40 باشه. 5 تا بریم بالا حدودی. فرض کنید این صفره، این 40 باشه. میریم روی 45، میریم روی 50، خب بعد میریم روی 55، 60، روی مقدار بالاتر میریم روی 65، میریم روی 70. خب حالا با هم نگاه کنیم. من الان اینجا رو مارک میکنم. واکنش رو ببینید به این قیمت. اینجا که اصلا دیگه این محدوده ها دیگه گیر کرده بود. ببینید حالا این فاصله که شما داری میبینی فاصله خیلی زیادیه. یعنی نگاه نکن قیمت از اینجا برگشته با 3 تا کندل، اینا 1 ساعت از هر کدوم از این کندل ها 1 ساعت طول کشیده تا زده شده. شما یه دونه از اینا رو بگیری کافیه، سودتو کردی. ببین ببین بذاره ببین. حالا اینا رو چون من کشیدم میاد با اینجا بود، اینجا بود، اینا بود. میخوای بازم رسم کنم ببینی که این واکنشام دلیل داشته. بعدیش 75. نگاه کن. بعدی 75، 80. ببین یه دونه دیگه هم بکشم. 82، 5 رو هم بکشم.
از همینجا دیگه نرم عقب، دیگه فکر میکنم ثابت شده بهتون. به اینها میگن اعداد روند. خب بریم رو گزینه بعدی ببینیم چی بود. سقف و کف روز گذشته. این خیلی مهمه. بریم روی طلا کار کنیم. چارتمون هم عوض کرده باشیم. میخوام یه نکته رو بهتون یاد بدم. برای اینکه بتونید چارت رو از نظر زمانی جدا بکنی، که من نظرم اینه که روی H1 این کار رو انجام بده، خیلی برات راحت تره. شما روی صفحه که راست کلیک بکنی توی قسمت پراپرتیز این گزینه رو تیکش رو بزن، شو پریود سپریتورز، تیکش رو میزنی و اوکی میکنی. میاد اینها رو به این صورت جدا میکنه. توی تایم فریم 1 ساعت هر کدوم از اینها یک روزه. خب حالا میریم سقف و کف رو پیدا میکنیم. حالا از اینجا شروع کنیم بهتره دیگه. این کف رو اومده این پایین زده، رفته بالا یه سقف زده. روز بعد از همینجا برگشته تا کجا رفته؟ تا سقف روز گذشته. برگشته اینجا رو بریک کرده، این سقف این کف رو یادمون بمونه. اینجا وارد روز بعدی شدیم. حدوداً از همین محدوده ها دوباره برگشته بالا، یه کف جدید برای ما زده، رفته بالا. تا کجا رفته؟ تا این محدوده که بایتون توضیح دادم. همش محدوده های مهمیه که داشتیم. خب روز بعدی اینو رد کرده رفته بالا، یه سقف جدیدم برای ما زده، دوباره ریخته. میبینی وقتی که به این محدوده میرسه یه اصلاح ریزی انجام میده ولی ادامه ریزشو داره. خب اینجا این کف رو زده. روز بعدی لگ دوم این رو رفته و ریخته. تا کجا ریخته؟ تا محدوده های حدوداً این که این رو هم بریک کرده و یه کف جدید برای ما ساخته. اینجا رو نگاه، من اگه همین رو امتداد بدم ببین همین کفه اینجا بریک شد و شد یک محدوده مقاومتی، دیگه نمیذاره ازش رد بشه. هی میخوره به اینجا برمیگرده، هی میخوره به اینجا برمیگرده. اینجا چرا برگشته؟ واسه اینکه اینجا رو داشته، واسه اینکه اینجا رو داشته. دوباره میخوره بهش برمیگرده و از همین جاها میره بالا. این خط اگه بیاریم بالاتر نگاه کنیم، یه بار خورده بهش، دوباره خورده و اینو بریک کرده. بریک کرده تا کجا رفته بالا؟ ببینید تو همین محدوده ها که اینجا بوده ریخته پایین، دوباره ریخته. تا کجا ریخته؟ تا این محدوده ها ریخته. و اینجا که دیگه بریک شده رفته به سمت پایین، یه پول بک بهش زده، دوباره یه پول بک زده به کجا؟ به اینجا. پول بک یعنی چنین وقتی که محدوده بریک میشه برمیگرده، دوباره تاچش میکنه و میریزه. ریخته دیگه تا اینجا اومده یه کف جدید برای ما زده. اینجا یه کف زده رفته بالا. تا کجا رفته بالا؟ تا نزدیکی های همین محدوده رفته. و از همینجا دوباره ریخته. اینجا رو بریک کرده، یه پول بک به این زده و ادامه ریزش. و اگه برین توی چارت ببینین خیلی پیدا میکنه. اینجا رو نگاه کن، اینجا رو نگاه کن، ببین چند بار به این محدوده خورده. اینجا بریکش کرده، یه پول بک بهش زده و از همینجا ریخته. این هم از سقف و کف روز گذشته بود و میانگین متحرک گزینه آخر که خیلی هم مهمه. امیدوارم خسته نشده باشی. خب گزینه بعدی که باید بررسی کنیم میانگین متحرکه که خیلی مهمه. با هم بریم روی چارت. خب من این گزینه رو خاموش کنم، شما گیج نشین. و میانگین متحرک رو حالا تو قسمت اندیکاتور حتما بهتون توضیح دادم که میانگین متحرک رو چطور باید بیاریم. مووینگ اوریج رو میندازیم روی این. خب
اینجا بریک کرده، یه محدوده مقاومتی، یه محدوده مقاومتی برگشته. خب اینجا دوباره اومده روی مووینگ اوریج قرار گرفته، حمایت کرده، اینجا حمایت کرده، برگشته پایین، دوباره به سمت پایین بریک شده. مقاومت. بیایم تایم فریمون رو عوض بکنیمش 5 دقیقه. کلا بریم میذاره عقب‌تر. این همون حالت رنج است که میگم. نگاه کن اینجا مقاومت بوده زده زیرش رفته بالا، ولی اینجاها دیگه میبینی چند بار رد، اینجا رو میبینی بلا تکلیفی رو میبینی، به این میگن محدوده رنج. از اینجا میفهمی که تو توی محدوده رنج گیر کردی که هم به مووینگ اوریج رو از بالا میشکنی، هم از پایین میشکنی به سمت بالا. اینجا شکسته، هنوز دوباره ادامه همون محدوده رنج است. اینجا مووینگ اوریج رو به سمت بالا بریک کرده، این محدوده مقاومتی شده رفته بالا، دوباره اصلاح کرده، نزدیک همین دوباره برگشته، اینجا دوباره برگشته و این حالت چون به تایم شب هم نزدیک شدیم یه حالت رنج رو به وجود آورده، یعنی هم از پایین هم از بالا اینو بریک کرده، هم از پایین یک محدوده رنج رو برای تو ساخته. یکی از نشونه های محدوده رنج اینه که مووینگ اوریج تو هی به سمت بالا رد میکنه، هی به سمت پایین، تکلیف نداره. اینجا رفته روی مووینگ، دیگه این محدوده ها شده مقاومت، هی کمکش میکنه که تا به مووینگ میرسه میره بالا. اینجا مووینگ رو به سمت پایین شکسته، پس دیگه محدوده میشه محدوده اینا حمایتی بود، اینا میشه مقاومتی، دوباره به مووینگ میخوره برمیگرده به سمت پایین و لگ دوم این لگ رو میسازه. اینجا دوباره به همین صورت هی حمایت شده و کمکش کرده بره بالا. مووینگ اوریج خیلی مهمه، با مووینگ اوریج خیلی کار داریم. خب برگردید اینها رو یک بار خودتون بخونید، برید روی چارت دونه دونه این کارهایی که من کردم و شما رسم کنید، همه این خطوط رو توضیحاتی که دادم رو خودتون انجام بدین، با انواع شناخت محدوده های مقاومتی و حمایتی کار کنید و پیدا کنید که کدوم محدوده مقاومتی و کدوم محدوده حمایتی به کجا میخوره، برمیگرده میشه مقاومتی و همین محدوده رو که رد میکنه همین محدوده دوباره میشه حمایتی. این محدوده ها رو پیدا کنید تا جلسه های بعدی کامل ترش میکنیم، توی چارت بیشتر پیداشون میکنیم. امیدوارم که خوب توضیح داده باشم و متوجه شده باشین. خیلی تمرینش کنین، به هدفتون فکر کنین و بهترین خودتون انجام بدین. خداحافظ.